سلام علیکم دوستان عزیز، باز هم خوش آمدین در یکی دیگر از برنامه های تا ژرف. در خدمت شما عزیزان هستیم با موضوع جدید و انشاءالله که هفته که گذشته به خیر با عافیت سپری شده باشم و ایام خوب و خوش را در کنار فامیل های عزیزتان سپری کرده باشین انشاءالله. اما در نخست برنامه چی بهتر است که بریم و چندی از کلام الله مجید بشنویم و دوباره برمیگردیم. بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى بازم خوش آمدین دوستان عزیز و در این قسمت برنامه جناب استاد محبوب الله موحد با خود داریم. در نخست سلام علیکم جناب استاد. عرض ادب و احترام دارم خدمت شما، خدمت بیننده های محترمتان و انشاءالله که بتانیم که یک برنامه بهتر خوبتر برشان ارائه بکنیم. جناب استاد، موضوع امروزی برنامه ما هم در مورد دهشت افغانی و تروریسم چه رابطه با اسلام دارد؟ آیا اسلام با تروریسم و دهشت افغانی ارتباط دارد و یا خیر؟ اما در نخست چی بهتر است که در مورد تعریف اسلام و تروریسم آغازگر باشیم برنامه؟ الحمدلله رب العالمین و الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین محمد و على آله و اصحابه اجمعین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان الدین عند الله الاسلام
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم. وأيضا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. بضم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. در رابطه اسلام کلمه اسلام نامش از تسلیم است. سر نفس اسلام که بیاییم، اسلام به معنی سلامتی نه. اسلام یگانه دینی که در بشریت میتونه که برای تمام امور دنیوی برنامه داره، از خودش برنامه داره، از راه رفتن گرفته تا خواب شدن تا این آن تا هر چیز دیگه برنامه داره. اسلام و یک دین کامل و شامل است و یگانه دینی که مورد پذیرش پروردگار جل جلاله در دنیا است همان دین اسلام است. و اگر کسی غیر از این انتخاب میکنه او از جمله زیانکاران است. در آیت صریح آمده در رابطه با پیامبر ما صلی الله علیه و سلم الله متعال میفرماید و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین. و ما تو را نفرستادیم مگر اینکه رحمت بر بشریت ده. یعنی دین دین رحمت است، این دین دین عزت است، این دین دین است که انسانیت را بر انسان میفهمانه. سر نفس پیدایش اسلام که در زمان بعثت پیامبر صلی الله علیه و سلم اگر مکس بکنیم و توجه بکنیم در اون زمان هم میبینیم که یک روشنایی بر بشریت آمد، در حالی که بشر در جهل قرار داشت، بشر انسان را زنده و گور میکرد، جنگ های خانمانسوز وجود داشت. اما اسلام بود که آمد برای مردم فهمان که نه، انسانیت به این نیست که بعد کشت و خون باشه، انسان بعد محبت باشه. و اسلام دین محبت است، دین وحشت نیست. حتی در رابطه با همین جهادی که فرض عین از سر مسلمان اگر بیاییم ببینیم، سر نفس جهاد اگر مراجعه بکنیم، جهاد صرفا سلا گرفتن نیست که جنگ بکنیم. در رابطه با سوال شما که دهشت افغانی را گفتی، از شب تا حال ما بسیار واکاوی کردم در رابطه با دهشت افغانی. از نظر اسلام هیچ چیزی تعریفی را به نام تروریست در اسلام چیزی را ما پیدا نکردم، یعنی تا این اندازه را. در متون معتبر دینی ما به نام تروریست از چیز تعریف نشده، جزی که بغاوتگرا را تعریف کرده. بعدش میریم سر دهشت افغانی که فعلا رایج است. متاسفانه این یک پسوند اسلامی گرفته، اما کسایی که تروریست هستند امروز به نام ترور و تروریست کار میکنن، این اوضاع کاملا سیاسی است، هیچ ربطی به این به انگیزه های دینی نداره و دهشت افغانی در دین ما جایگاه نداره. و کارهایی که امروز از نام اسلام صورت میگیره در عدم آگاهی از دین اسلام است. قبل از 11 سپتامبر هیچ چیزی را به نام دهشت افغانی در کشورهای اسلامی ما نداشتیم. بعد از 11 سپتامبر یک پا پیدا شد و از نظر دین ما هیچ مشروعیت نداره و هیچ کاری هم هیچ کسی هم نمیتونه که از این عنوان دینی بده. و شما بیایید ببینید که کسایی که از این آدرس ها میان توطئه میکنن، مردم قتل عام میکنن، خونریزی میکنن، اینا کسایی هستن که آگاهی دینی ندارن. اگر بیم مراجعه بکنیم اونا را سرشان مکس بکنیم، اونا کسایی هستن که کارا رو میکنن که اصلا آگاهی دینی ندارن، اصلا با دین ربط ندارن. اما فعلا دهشت افغانی موضوع سیاسی گرفته به خود و یک دسیسه هایی است که متاسفانه در کشورهای اسلامی فعلا رایج شده و پسوند اسلامی را به خود گرفته. جناب استاد، یکی از شبهاتی که به دین مبین اسلام وارد میکنن یکی است که همه مسلمان ها تروریست نیستن، اما چرا همه تروریست ها مسلمان هستن؟ یک سوالی است که ساخته شده متاسفانه. ما قبلا عرض کردم خدمتتان که ما گفتم قبل از 11 سپتامبر در کشورهای اسلامی اصلا نداشتیم چیزی را به نام دهشت افغانی. و اینکه چرا تمام مسلمان ها تروریست نیستن اما تروریست ها مسلمان هستن، این برعکس، این یک سوال است که بر اذهان مردم گفته شده. ما مجله البغدادیه در یک چیز خود نشر میکنه که میگه صراحتا از پلیس اروپا میگه این ما شنیدیم و گفتن که 60% حملات تروریستی که در اروپا صورت میگیره غیر مسلمان ها هستن. گاهی میشه که مسلمان هم در این شریک باشه، مسلمان هایی اگه عدم آگاهی دینی ندارن اونا هم شریک هستن. اما شما چی میگه که اسرائیل یک تروریست نیسته؟ نه. مثلا قبل از 11 سپتامبر کارهایی که شد، حملاتی که صورت گرفت در اروپا، در آمریکا، اینا را خوب مسلمان ها نکرده بودن. جنایتی که فعلا صورت گرفته در تاریخ بیایم مراجعه بکنیم بدانیم بفهمیم اینا که مسلمان ها نیستن. اما یک چیز دیگه که در این سوال شما که چرا مسلمان ها کلشان تروریست نیستن اما تروریست ها مسلمان هستن، این خورت میکنم که اتو نیست. تمام تروریست هایی که به نام تروریست فعلا کار میکنن اونا مسلمان نیست اکثریتشان.
شما بیایید بر ما ببینید اونا تروریست هستن مگر مسلمان ها قتل عام میشن. خود تروریست چی؟ ما خود فرانسوی ها ترور و تروریست وحشت و دهشت معرفی میکنن. یعنی کدام ما چیز مشخصی از تروریست نیافت مگر اینکه ترور در لغت انیره میگه که ترور به معنیه که با صلاح علیه یک کسی تجاوز بکنی. خب جناب استاد در مورد غزوات پیامبر صلی الله علیه و سلم چی میفرمایید؟ چون غزوات پیامبر بزرگوار ما چگونه بوده؟ چی پیامدهایی را در پی داشت؟ آیا غزوات پیامبر صلی الله علیه و سلم خوشنودبار بود و یا هم خیر؟ اولی که غزوات پیامبر چنان بود که یک رایج در بین اصحاب پیامبر همی بود که به هر جایی که اونا میرفتن به مردم ایراد میفهماندن که شو اسلم تسلم، شما اسلام بیارید تا سالم بانید. یعنی از شر بغاوت و وحشت در امان باشه. یک. دومی که پیامبر ما صلی الله علیه و سلم مکلف بود که باید این دین در بشر بفرسته با مردم بگویه. و از نظر جغرافیا و اوضاع سیاسی هم چنان بود که باید حکومت اسلامی گسترش پیدا میکرد. اما در رابطه به غزوات پیامبر صلی الله علیه و سلم، پیامبر رایج سیاستش همی بود که هر جایی را که میخواست که با او مردم تا به تفاهم برسه اول برشان پیام میداد. بارهایی شده که سفرهای پیامبره برش توهین کردن، حتی به شهادت رساندنش، اما پیامبر علیهشان تجاوز نکرد. در غزوات پیامبر ما صلی الله علیه و سلم اول پیام میدادن، اول به مردم آگاهی میدادن ما اینی برنامه ها را داریم که نسبت به شما خوب است. و ما گفته نمانه که در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم، در زمان یاران پیامبر صلی الله علیه و سلم، مردم با افتخار در حکومت اسلامی زندگی میکردن تا راحت باشن و حکومت اسلامی با کفر کدام صدمه وارد نمیکرد. کافرایی بودن که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم در شهرهایی که زیر سیطره مسلمان ها بودن، اونا بسیار با آرامی زندگی میکردن، اما گسترش اسلام یک فرض بود بعد انجام میشد. اما بعدش بیایم ما دوران صلاح الدین ایوبی، دوران فتح خیبر، اینا رو مراجعه بکنیم به متون دینی میبینیم که ما دین ما به وحشت و دهشت روی ناوردن. وقتی حضرت علی کرم الله وجهو به خیبر سفر میکردن، پیامبر صلی الله علیه و سلم برشان گفت که شما به خیبر بروین، خیبر را فتح بکنین، در حالی که سه بار مسلمان ها شکست خورده بودن. اما گفت که خون کسی نریزه در اینجا، در خیبر برین، خیبر را فتح بکنین، اما خون یک کسی را نریزانین. اگر یک نفر مسلمان میشه بهتر از این است که تمام دنیا برش ارزش نداره من نسبت به این که خون یک مسلمان به ناحق بریزه یا هر کسی انسان. اگر در مورد توریست و یا هم در مورد دهشت افغانی ببینیم، چرا اکثریت این موارد در کشورهای اسلامی صورت میگیرن و اکثر کشورهایی که مواجه به این هستن در کشورهای اسلامی است؟ مثلا ببینیم فلسطین، افغانستان و یا هم بعضی از کشورهای اسلامی دیگر. با وجود از اینکه قانون اسلام باید در این کشورها تطبیق شود، با وجود از اینکه باید اسوه و قدوه ما پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم باشه، اما باز هم چرا از دین خود به شکل درست آگاهی نداریم و سبب شده تا اینکه دهشت و توریست اینا در کشور ما افزایش پیدا کنه؟ اول خب ما به سخن عمر فاروق اکتفا میکنیم که حضرت عمر فاروق میگه اگر ما به این دین توسل بکنیم، به این دین باشیم، عزت را خدا نصیب ما میکنه. و امو که خود حضرت عمر فاروق خودش خطاب میکنه که ای عمر، یک کسی بود که در مجلس نشستن اجازه نداشت به خاطر که اخلاق خوب نداشت. امروز با عزت ترین فرد است در دنیا به خاطر امی اسلام است. هرگاه از امی اسلام روگردان شوه ذلیل میشه. یکی از عواملی که ملت های مسلمان امروز در دنیا ای امت سرگردان است و متاسفانه در گوشه و کنار مسلمان ها دچار بدبختی ها هستن، که ما از اصل خود برگشتیم. یعنی آنچه دین ما بر ما میگه ما به او عمل نمیکنیم، حداقل همون چیزی که خود ما میگیم سر خود تطبیق نمیکنیم. این یک بخش گپ است. عامل اصلی همی است که ما از این قرآن خود روگردان هستیم. عامل دومیه که در کشورهای خاورمیانه مثلا فلسطین و افغانستان و عراق و اینا متاسفانه کارهای صورت میگیره، البته اینا عراق و افغانستان و پاکستان بعد از 11 سپتامبر است، این دسیسه های پیدا و پنهان وجود داره که غربی ها هم در این دست میزنن. چیز اصلی خب جناب استاد، ما به بخش سیاسیش نه، فقط اگر از نگاه دینی، از نظر دینی، از نگاه دینی، چرا مثلا اگر خداوند متعال میفرماید که قومی که تا وقت خودش خود تغییر نده هیچ وقت تغییر نمیکنه، پس بنابراین چرا با وجودی که ما مسلمان هستیم به این همه مشکلات گرفتار شدیم؟ خب اوزار سیاسی نمیسازم، اما این میگم که دسیسه های وجود داره که مردم ما را به خصوص نسل جوانی که فهم دینی کمتر دارن و احساسات بیشتر. ما در اسلام دو چیز بسیار منفور داریم، یکی افراط است، یکی تفرید.
و دومی که خدا نه ظالم را خوش داره نه مظلوم را خوش داره. مظلومی که از خود دفاع نمیکنه من حیث ظالم او هم موت جزا داده میشه. عامل اصلیه که امروزه کشورهای اسلامی در دوچار این انداخته که نسل جوان میاین و با دهشت و وحشت روی میآورند، که از احساساتشان دیگران استفاده میکنند و اینا عدم فهمشان از دین سبب میشه که اینا هم روی برن. مثلا شما میبینی که اگر در برما جنایت صورت میگیره، یک جوان احساساتی که اصلا از دین آگاهی نداره و پشت صحنه رو نمیفهمه که گپ چی است. حداقل کارهایی که در کشور ما صورت میگیره، مثلا حضور خارجی ها یک ننگ است به نسل جوان. این یک واقعیت است. اما این که چه تفاهم شده، این تفاهم ما نمیفهمیم. مگر یک جوان وقتی میفهمه که خارجی ده اینجا است، کافر ده اینجا است و نمیفهمه که تجاوز چی است، پیمان چی است. اگر ما این را بفهمیم باز میتونیم که راحت تر کار خود پیش ببریم. اینمی که دین را نمیفهمن، این سبب میشه که میاین دیگرا امیار هم دیگرا استفاده میکنن و اینا میان علی دست دیگرا قرار میگیرن. اگر ما به این دین مراجعه بکنیم، دین را درست بفهمیم، مسئولیت هایی که یک جوان داره چی است، مسئولیت هایی که یک عالم دین داره چی است، مسئولیت هایی که حکومت اسلامی داره چی است، اینا را اگر ما بفهمیم به این کارا روی نمیاریم. اما متاسفانه این است که در کشورهای اسلامی فعلا هر کسی بدون یک رهبریت حرکت میکنه و احساساتشان از دستشان خطا میره، کنترل نمیشه. همین سبب شده که متاسفانه کشورهای اسلامی دچار یک نوع وحشت و دهشت باشن و یک زبان دراز به دیگرها پیدا شده، در حالی که دین ما در این کلام چیز نداره و از نظر دینی ما اصلا یعنی دهشت و دهشت افغانی گفتم به نام ترور و تروریسم چیزی نیست که در کلام لغتی به همین نام نیامده. و ما از پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که شما مسلمان شده نمیدونید تا که در میانتون محبت نداشته باشی. یعنی در کشور اسلامی به حریم یک کافر تجاوز کردن حرام است. جواز نداره که یک مسلمان علیه یک کافر، کسی که غیر مسلمان است، به او تجاوز بکنه، به حریمش تجاوز بکنه. کسایی که غیر مسلمان هستند میتونن که بسیار با آرامش در زیر چتر حکومت اسلامی زندگی بکنن و من حیث یک انسان یکدیگر را بپذیرن. جناب استاد، باز جریان خشونت هایی که از طرف بعضی از افراد و یا هم تحت و از طرف گروه تحت نام اسلام و یا هم تحت نام مسلمان انجام میشه چیست؟ چه عواقب را داره؟ خداوند متعال برای کسانی که تحت نام مسلمان این خشونت ها و این فجایع را به بار میارن چی را در نظر گرفت؟ ما این مبارکه داریم و من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاه جهنم. شما میبینی که بازم تکرار میکنم که دهشت افغانی که در کشورهای اسلامی هست ربطی به اسلام نداره. اگر میداشت بزرگترین صدمه را مسلمان ها فعلا میبینن. وقتی انتحار میشه مسلمان شهید میشه، اگر انتحار میشه یک فامیل مسلمان به شهادت میرسه. صدمه شینیمی است که یک چهره زشت را به دیگرا به اسلام نشان میده و زبان دیگرا را علیه ما دراز میسازه و یک نسلی که بعد از ما میآید اینمی نسلی می باشه که از اسلام گریزان می باشه، در حالی که امی چیزایی که اینا می کنن مسلمان نمی کنن. در رابطه با کشور خود ما اگر ببینیم، دسیسه های پیدا و پنهان وجود داره و این کار مسلمان ها نیست. و شما می بینید که یک از رهبرهای جهادی صراحتاً می آید از نظر دینی جایگاهش میگه کدام فرزند یک عالم دیده که بیا انتحار بکنه. خب از در اکثریت از ولایت اگر ببینیم کسای انتحار و انفجار میکنن که از خود کشور هستن و به نام مسلمان از خود کشور اگر هستن. به عقیدهشان بگی که تو مسلمان هست، مطمئنن که همون لحظه شاید از بین ببره انسان. هدفم دیگه جایی بود. هدفم این بود که یک از علمای برجسته و سیاستمدار افغانستان میگه فرزند کدام عالم دین واقعی و دین که او بیا انتحار بکنه. و شما ببینید که اگر نیروهای امنیتی شجاع افغانستان تعدادی از همین مردم ها را دستگیر میکنن، شما ببرید که چند مصاحبه بکنید، اونا از دین چیز نمیفهمن. فقط همین قدر است که مسلمان هستن. اگر اونا را بگوی کلمه خدا بخونن، کلمه خدا درست فهمیده نمیتونن. و فعلا متاسفانه جنایتی صورت میگیره که او از آدرس دین نام دینی برش میتن و این یک چهره منفور نشان میده، در حالی که دین ما دین صلح، دین سلامتی، دین اخوت، دین برادری است و اخوت و برادری اساس دین ما را تشکیل میده. خب جناب استاد، در مورد اینکه گفتیم که اکثریت کسایی که مثلا فعلا در افغانستان دهشت افغانی رو به بار میارن خود افغان ها هستن، پس وظیفه وزارت حج، ارشاد و اوقاف در این زمین در قبال از اینا چی بوده میتونه؟ چرا که وظیفه اونا فقط این نیست که سال یک بار حاجر حج روان کنن و خلاص به اتمام برسن. نه، وظیفه ارشاد خود چگونه باید انجام بدن تا اینکه همه مردم از دین آگاه شون. و قسمی که گفتین وقتی مردم از دین آگاه باشه، پس هیچگاه مشکل بر سرشون نمیاد و هیچگاه دست به چنین اعمال نمیزنن.
متاسفانه که وزارت حج اوقاف کوی وزارتای رسمی تشریفاتی هستند. مسئولیت علمای واقعی است که به مردم دین برسانند. خب چگونه برسانند؟ از طریق منابر باید برسانند، از طریق رسانه ها برسانند. فکر نمیکنین که در ولایت هر هفته خطبه داده میشه و کسایی که در خطبه ها شرکت میکنن در بعضی مساجد شاید جنبه افراطیت داده شود و در بعضی جاها هم خودشان اولاد های خود به یک کار تشویق کنن؟ یک چیز خوب براتون به ضمانت میگم که علمای واقعی چنین کار را نمیکنن. یک دومی که اگر یک عالم بیایه در جایی که اونجا دهشت افغان ها وجود دارن و کسایی که میان کارهای استخباراتی میکنن و یک عالم دین فقط توان امیر داره که بر از اونها برسانه. من اینجا یک چیز میگم که از طریق رسمیات باید حکومت اسلامی در این مورد امکانات را در دسترس علما قرار بده. شما میبینید که علمای واقعی ما در پروان یکی از علمای بسیار نامدار و شجاع رئیس شورای علمای پروان داشتیم که صراحتا آمد علیه همی دهشت افغان صحبت کرد، فقط سری از سخنانیش نگذاشته بود که ترور شد و مثل همی ده ها نفر دیگر داریم. مسئولیت علما فقط گفتن است، مسئولیت دولت تطبیق کردن است، مسئولیت مردم عمل کردن است. صحیح شد، مردم باید عمل بکنه، عالم باید بگویه، اما حکومت ما متاسفانه خودش تعریف از دشمن خود نداره فعلا. اگر حکومت یک تعریف مشخص داشته باشه، دشمن خود را تاپا بزنه که فلان دشمن ما است، حالا در یک کلمه ای را بگویه و از علمای واقعی مثلا وزارت حج و اوقاف کارهای تشریفاتی داره، کارهای دیگه هم میکنه الحمدلله، مثلا در رابطه به حج دستاوردهای خوب هم داره که وزیر صاحب فعلی کارهای بیشتر انجام داده دخل. اما در این مورد توجه نکرده. ما مثلا خود من حیث یک امام بودم دو سال، ما خود چیزی را از بنام حج اوقاف در اونجا نشنیدیم که آمده باشه، حداقل یک پرسان کرده باشه. خسمی که هستن در اکثریت مساجد و در اکثریت مدارس هیچ خبر از وزارت حج ارشاد و اوقاف نیست و هر کسی که بخواه هر قسمی که تعلیم بکنه و شاگردا هیچ کدام مشکلی هم نیست و هیچ چیزی هم نمیتونه که مانعشان شوه. اینمی مکلفیت حج اوقاف است، اینمی مکلفیتش است که باید اینا را بازرسی بکنه ببینه. و من فکر نمیکنم که تا که دستای دیگرا در اینجا کار نکنه علمای واقعی، ما مدارس بسیار معتبر در افغانستان دیدیم که اونا بر ضد همین تروریستایی که امروز میان مسلمان‌ها را قتل عام میکنن. شما میبینید در مسجد وزیر اکبر خان ساعت 10 بجه ما که میرفتیم جای نمی بود که بشینیم، اما امروز ساعت 1 بجه میری که در اونجا کسی نمیشینه. این سبب شده که اونا استفاده کردن، آمدن کارهایی را انجام دادن که در مساجد انتحار کردن، مسلمان‌ها را کشتن، در جاهایی که مردم عام زندگی میکنه اونجا آمدن اعمال خشونتبار خود را انجام دادن و حکومت در سر همه قدر کارها هم هنوز هم دشمن خود را مشخص تاپه نمیزنه و متاسفانه او کاری را که باید انجام بده، مثلا شما بارها میبینی یک کسی را میان به نام تروریست دستگیر میکنن و دو روز بعد رهایش میکنن، اونا باندها هستن. اصلا تروریست منشأ دینی نداره در افغانستان، در پاکستان، در عراق، اینا سیاسی هستن و اینا هیچ ربطی به اسلام و به مسیحیت و به عیسویت هم ندارن، اینا به هیچ چیزی نیستن و صرف ابزار استفاده میکنن. شما در کجای دین داره که یک مسلمان بیایه گردن انسان را ببره؟ هیچ امکان نداره، این در هیچ متون دینی نامده که یک مسلمان بگیر از کافر گردنش ببره. خب جناب استاد، در مورد همین دهشت افغانی و تروریست نظر شما چی است؟ چگونه میتونیم که آگاهی دهی کنیم و از هان جوانان بالخصوص از این مسئله که اسلام با تروریست و اسلام با دهشت افغانی هیچ ارتباط نداره و کسانی که فعلا البته اگر قسمی که ببینیم در اکثریت رسانه ها و در بعضی از منابع دیگه در هر جای تروریست با اسلام خلط شده و حتی اطفال که مکتب میرن نمیتونن تمیز کنن که اسلام چی است و چه تفاوت داره با تروریست که اکثریتشون در اکثر در دیگه کشورها یک مسلمان به نام تروریست یاد میشه. چگونه میتونیم که اذهان جوانان به خصوص پاک بسازیم از این و بتونیم آگاهی دهی کنیم؟ من فقط هم قدر میگم که ما باید به اصل خود برگردیم. اصل ما او است که شما بیایید سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم را مطالعه بکنیم، پیدا میکنیم که بیشترین مردمی که اسلام آوردن از اخلاق پیامبر اسلام آوردن، نه از غزوات. شما غزوات میبینید که در آخرش به نتیجه هم شده، چندین جای مردم گرفتن اما مردم مسلمان نشدن، اما از اخلاق پیامبر صلی الله علیه و سلم مردم مسلمان شدن. در رابطه یک چیزی که ما داریم که هیچ کسی در دنیا نداره، او ترویج محبت است که به عنوان سلام است. من سلام علیکم و رحمت الله، یعنی یک محبت در بین یک مسلمان به وجود میاره.
کار دیگه ای که میکنیم ای که به نسل نو ما دین را درست بفهمانیم. سیرت پیامبر یکی از اصلهایی است که خانواده ها مکلف هستند که به اطفالشان یاد بدن. دوم کاری که ما میکنیم ای که قرآن را به آنچه که است عمل بکنیم، بفهمیم، بدانیم. اگر ما قرآن را به نام ما در تذکره های خود مسلمان باشیم اما اسلام را نفهمیم معنا و مفهومش، ما به جایی نمیرسیم. ما زمانی میتونیم که نسل جدید خود از دهشت افغانی دور داشته باشیم، نسل جدید خود را از وحشت و دهشت نگاه بکنیم، نسل نو خود را بفهمانیم برشان که دهشت افغانی در اسلام جایی نداره، وقتی میتونیم که به دین مراجعه بکنیم، این دین را بفهمیم. مسئولیت علما است و مسئولیت رسانه ها است که شما هم کار، یعنی یک بخش از رسانه های افغانستان است، ای که علمای واقعی را دعوت بکنی که بیان به مردم برسانند، بفهمانند که دین چی گفته، دهشت و وحشت دخل. چی است، و نسل جوان ما بروند به مساجد و جاهایی که علوم اسلامی تدریس میشه، برن پیش مردم های واقعی، و دولت مکلف است که هر کس و ناکس در هر جایی چیز نک بکنن، مسئول قرار ندن، که اونایی که واقعا عالم هستن، اونایی که واقعا دید انگیزه اسلامی دارن، نسل جوان پیش اونا مراجعه بکنن. و در سیرت پیامبر صلی الله علیه وسلم است که اصحاب پیامبر هم به این روایت ها میگن که نسل جوان ها باید یک رابطه تنگاتنگ با علما داشته باشند. اگر با علما رابطه نداشته باشند با بیراهه میرن. اینمی سبب میشه که متاسفانه اگر کسی میایه به احساسات ما بازی میکنه، و امروز نسل جوانم در دوراهه گفته شما مانده که بالاخره کدام را باید انتخاب بکنن. و انشاءالله امیدوار هستم که پروردگار رحم بکنه و ما را توفیق بده که به اصل خود که همان دین ماست و قرآن و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است، به او مراجعه بکنیم. انشاءالله. خیلی سپاس جناب استاد از اینکه دعوت ما را پذیرفتین و تشریف آوردین. بخیر باشین. سلامت. انشاءالله که خداوند توفیق بده تا اینکه همه ما بتانیم که از اسوه و قدوه خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم استفاده کنیم و سیرت بزرگوار ایشان را در زندگی خود عملی بگردانیم. فعلا یک میان برنامه کوتاه میگیریم، با ما باشه در ادامه برنامه. خب دوستان عزیز، بازم خوش آمدین در این قسمت در بخش احکام ویژه بانوان. امروز احکام مربوط به حیض به شما معرفی میگیریم. در نخست لازم است تا اینکه بدانیم حیض چی است و در لغت و در اصطلاح چه مفهوم و معنا را افاده میکنه. در لغت حیض بر معنای جاری شدن است و در اصطلاح هم عبارت از خون است که در وقت معین از بدن زن خارج میشه. البته قابل یادآوری است که زمانی که یک دختر زن میشه و حمل میگیره، همین خون قاعدگی برای طفل غذا میشه، و زمانی که حمل به بار میایه و طفل به دنیا میایه، همین خون قاعدگی دوباره به طفل شیر میشه. سن حیض اغلبا علما میگن که از سن 9 سالگی شروع و تا 5 سالگی ادامه دارد. و حالا باید لازم است در مورد احکامی که مربوط به یک زن حیض میشه، در نخست در مورد حکم جماع و یا هم نزدیکی به همسر است که خداوند متعال نزدیکی به همسر را در آیت صریح حرام کرده است. قسمی که خداوند متعال میفرماید و یسالونک عن المحیض قل هو اذن فاعتزلوا النساء في المعید ولا تقربوهن حتى يطهرن فاذا تطهرن فاتوهن من حيث امركم الله ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ترجمه چنین میشود: از تو درباره خون حیض سوال میکنن، بگو چیز زیانبار و آلوده است، از این رو در حالت قاعدگی از آنان کنارگیری کنید و با آنها نزدیکی ننمایید تا پاک شوند، و هنگامی که پاک شوند از طریقی که خدا به شما فرمان داده است با آنها آمیزش کنید. خداوند توبه کنندگان و پاکان را دوست دارد. البته این تحریم تا زمان استمرار دارد، تا زمان ادامه پیدا میکند که خانم حیض غسل کند و پاک شود، و همچنان شوهر در حالت حیض هر نوع استفاده و استمتاع از خانم خود کرده میتواند مگر جماع. قسمی که در حدیث مبارک از رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت شده است که میفرمایند: اصنعوا کل شیء الا النکاح، هر کاری را انجام دهید جز جماع. زن حیض در دوران عادت ماهانه باید روزه و نمازش را ترک کند. قسمی که خداوند رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک میفرمایند که علیس اذا حازت المرأة لم تصلي ولم تصم
متفقون علیه. آیا چنین نیست که هرگاه زن عادت ماهانه شد نه نماز بخواند و نه روزه بگیرد؟ هنگامی که زن حایض پاک شد قضای روزه را باید دوباره برگرداند، البته ولی نمازش را قضا ندارد. چرا علما در این مورد اختلاف دارند و می فرمایند که چون نماز استمرار دارد و نماز در یک روز چندین بار تکرار میشه، مشقت و همچنان حرج به بار میاره، از این سبب خداوند رخصت قائل شده برای خانم ها. بر زن حایض دست زدن به قرآن حرام است. قسمی که خداوند متعال در آیت از قرآن شریف میفرماید لا یمسه الا المطهرون، آن را جز پاکیزگان دست نمیزنند. همچنین به دلیل نامه یک که رسول الله صلی الله علیه و آله به عمرو ابن حزم نوشت و در آن فرمود لا یمسه المصحف الا طاهر، بجز شخص پاک کسی قرآن را دست نمیزند. این خبر همانند خبر متواتر است، زیرا همه مردم آن را پذیرفته اند. و همچنان شیخ الاسلام ابن تیمیه می فرمایند که جز شخص پاک کسی نباید قرآن را دست بزند. ولی تلاوت کردن قرآن بر زن حایض در زمانی که بفهمه که اگر قرآن فراموشش میشه و ترس از فراموش کردن قرآن داشته باشه، هیچ مشکل نداره و میتونه که قرآن تلاوت کنه. اما اگر مشکل نداشته باشه و ترس از بخاطر فراموش کردن قرآن نداشته باشه، تلاوت نکنه بهتر است. طواف خانه خدا بر زن حایض حرام است. قسمی که رسول الله صلی الله علیه وسلم به حضرت عایشه رضی الله عنها هنگامی که در حج حیض شدن فرمودن افعلی ما یفعل الحجاج غیر الا تتوفی فی البیت حتی تطحری، هرچی که دیگر حاجیان انجام میدهند شما هم انجام بدهید، فقط خانه خدا را طواف نکن تا پاک شوی. و همچنان ماندن و مکس کردن در داخل مسجد برای زن حایض حرام است. به دلیل حدیث از پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرمایند من ماندن در داخل مسجد را برای زن حایض و همچنان برای شخصی که جنوب باشد حلال نمی دانم. و همچنان در حدیث دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می فرمایند ان المسجد لا یحل لحایض ولا جنوب، مسجد برای حایض و جنوب حلال نیست. عبور کردن از داخل مسجد بدون توقف در آن برای وی جایز است. به دلیل حدیث از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که برای حضرت عایشه فرمودند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حصیر کوچک را از حضرت عایشه درخواست کرد و حضرت عایشه گفت که من حایض هستم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ایشان فرمودند حیض تو که در دست تو نیست. پس بنابر همین حدیث مبارک عبور کردن از مسجد مشکل ندارد. یک زن چگونه میتواند که انتها و پایان دوره عادات ماهانه خود را تشخیص بده؟ در نخست این امر با قطع شدن خون معلوم میشه که عادات ماهانه تمام شده است. یک بیان برنامه کوتاه داریم، با ما باشد در ادامه برنامه. در این قسمت برنامه تلاوت زیبای یکی از نوجوانان آماده نشر است. یک جا با هم میریم و میبینیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیه وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت
وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر، فيعذبه الله العذاب الأكبر، إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. دوستان عزیز، صلوات خیلی زیبایی را با هم شنیدیم و در بخش محمد در همه ابعاد حدیث دیگر از پیامبر صلی الله علیه و سلم با شما به بحث میگیریم. بیننده های عزیز، تربیه یک فن است و بزرگترین ماستر تربیه یا بزرگترین تربیه کننده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می باشند. قسمی که حدیث از حضرت علی روایت شده است که فرمودند روز حضرت علی با حضرت فاطمه رضی الله عنها استراحت بودند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وارد اتاق شد و ناگهان حضرت حسین درخواست نوشیدنی کردند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با کمال فروتنی و با کمال تواضع رفت تا اینکه برای نواسه اش حضرت حسین شیر بیاورد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفتند تا اینکه گوسفند را بدوشند و شیر برای حضرت حسین بیاورند. زمانی که شیر را دوشیدند و آوردند، حضرت حسن خواست تا اینکه در اول خود از حضرت حسین از شیر بنوشد، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چی فرمودند؟ اینجا نکته خیلی جالب و همچنان پند خیلی جالب برای خانواده‌های عزیز است، چرا که هر کار را نباید به خادم و یا هم به خانم خانه که مسئولیت های اکثر خانه را به عهده داره با اونا واگذار کنیم. میتونیم که در اکثریت کارهای خانه با یکی دیگر همکار باشیم و کارهای خانه را با یک جا با هم دیگر سهیم شویم، قسمی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم انجام دادن. و همچنان حضرت حسن زمانی که درخواست شیره کرد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ایشان فرمودند که نخست نوبت برادر تو است، چرا که اول اونا درخواست کردن. اینجا پند دیگر از حدیث مبارک میگیریم که احترام به نوبت دیگران است. و همچنان زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به اولاده خود یا به نواسه های خود پند زیبای را آموزش داد، میتونست که به حضرت حسن اول شیره بنوشانه، اما به خاطر تربیه و به خاطر تعلیم آنها، نه اینکه صرف به سخن گفتن بلکه با عمل نشان داد که احترام به نوبت دیگران چقدر بزرگ است و چی پاداش را قائل است در دین مبین اسلام به کسی که به نوبت دیگران احترام قائل میشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم شیر را به حضرت حسین داد. در همین زمان بود که حضرت فاطمه وارد اتاق شد و ماجرا را تماشا میکرد و حضرت فاطمه به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند یا رسول الله، فکر کنم که حضرت حسین نسبت به حضرت حسن بیشتر دوست داریم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند نه خیر یا فاطمه، هر دوی اینها یکسان از نزد من. و همین زمان با یک جمله حدیث تمام میکنه و میفرمایند که من، تو و اینها و کسانی که خوابیده هستند در روز قیامت زیر یک چتر قرار میگیریم. این بود حدیث و پند از سیره نبی صلی الله علیه و سلم و تا برنامه بعدی شما رو به الله لایزال میسپاریم. ایام به کامتان بود.